چون این روز سه‌شنبه که در بسیار جبهه‌ها تاجیک‌ها چون کارنامه‌های بزرگ نشان دادن ولی که تصویری خوب نشدن یا کم بها دادن به خاطر اینکه ما محقق جنگنامه‌شناس نداشتیم و بسیار برای من علام‌آور بود که بسیار قهرمان‌های اتفاق سوویتی از تاجیکستان کارنامه نشان داده بودن با عنوان تاتار، ازبک و عنوان ملت‌های دیگر در حجت‌ها تضعیف شدند، قلمداد شدند. ولی یکی از سبب‌هایی که من به جنگنامه‌نویسی روی آوردم همین علم بود. همون وقت هم تاجیک‌ها پشت و پناهی نداشتند که از قهرمان‌های خودش دفاع کنند. سید احمد کریموف 3 بار به قهرمانی پیشنهاد کردند، ندادند. از خوابالین بود. گلی بادام برای همون نویسم. اسمش گلی بادام نمیشه. حتی برای آزاد کردن خانیکر وقتی که نیروهای ما پیش رفتن خانیکر که در زندان بود. در زندان فاشیستا بود. برای آزاد کردن که رهبری حزب کمونیستا بود. رید کرده همون رفته آزاد کرد. با همون سوارش. ندادن قهرمانی. ولی علم نمی‌کند آدم. فرض کردیم که کسی که شاعر باشد و وطن پرست باشد تاجیک باشد علم می‌کند. و مجبور می‌شود که در همین موضوع چیزی که گوید که کسی دیگر گفته نتواند. ما گفتیم که برادران با وحدت ملی گفتن اون چیزی که در ما هست ایجاد نمی‌شود. ولی اینکه وحدت ملی اون تالار ورودش که 4 در دارد از روی نقشه ما 4 در دارد در همونجا اندرونی و لب هست. من لبی مولانا جلال الدین رومی از وی آوردم همون پیشنهاد کردم قبول شد. هم نسخه عینی لبی مولانا جلال الدین رومی و چیزهایی که من آوردم واقعی هم کتابش هم آوردم کتاب متن ندارد یک چیزی تیلاگونه هست یکی متن ندارد با کدام زبان است و کدام دین است حقیقت است یعنی که وحدت خدای آفریدگار آخی چهره ندارد کو صورت ندارد او عقل است خرد است او چیزی دیگر است دست ندارد به دست گراز چشم ندارد به چشم بیناست من این است و عقلی کل است برای همه من گفتم که یک نسخه یک گروه تیار کرده بود کردن که برجی آستانه گرفتگی بیتیره کرد همون نسخه گرفتگی از این گفتم بابا اول همین روی راست یک چیز دوزیدن خوب نیست اما همون دیدگی هر شبی شامتی هم اما دیدنی که در تگ بیتیره پرزیدنت با تلفن گپ زده ایستاده است در ماشانه یکم گفتم بابا خوش آمد زنی یکم تا این درجه نشدگیست در برنامه ما و یک گردان است برنامه ما که همه تصویرها چرخ میزنند از گذشته امروزه اونهایی که در وحدت دست داشتن همراهی داشتن اونها هم باید نشان داده شوند یعنی که باید چرخ زند تصویرها سخنها قولها پیامها باید همه وقت چرگردان باشد گفتم که او در اونجا هست جای پرزیدنت که با اونهایی که وحدت ایجاد کرده بود و به ارجاع رسانده بود باید که تصویرهاشون باشند حجتها باشند عکسها دیگر باشند که در او باید چرخ زند حتی من همین گپ گفتم روی راست که این خیلی خوش آمد که تا این درجه نشدگیست میبخشید و خیریت که یک آواز گرفتگی همین ابله‌ها من همه خیلی رای کردیم برای همین یعنی که ما باید که فراموش نکنیم که با چه راه این قرارداد رضایت ملی و استقلال سود کدام دولت‌ها پشتیبانی کردن و اونقدر کوشش کردن که همین وحدت ایجاد شود و بعد از ایجاد شدن همین وحدت بعد کشورهای همه دنیا و تاجیکستان پول دادن برای ساختمان و بازسازی و همه کارش اگر او امضا نمیشد نمیدادن
نمیدادن. اینم باید اندیشه کنیم. اگر گویم با الفبای اولی خودمون بذاریم اگر خط میخی داشتیم اوستا با خط میخی با تیلات شکل شده الفبای سوختی هم داریم لیکن گسترشی وسیع نداشت تنها در دو ناحیه بود الفبای سوختی که نسخه‌ش هم یافت در کل حالا اکنون گویم که با این از گذاریم با اون از گذاریم اکنون وقت از برای چی ما الفبای سیریلی روسی بر مونده چه مونده این امید بود که شاید در همه وضع پریشانی و سقوط دولت و دیگر از دولت این چیزا سیریلی استفاده برای ما توجه روسیه به خودمون جلب کنیم که در بسیار موضوعها ما به کمک کنیم یکی افسوس که نه همیشه به ما کمک کنیم نه همیشه نه در همه مسئله نتونست و یا که مایل نداشت یا که با حکومت ما موافقت کرده نتونستن نه همه خیلی شد در این حساب من با همون طرفدار همون ایده هستم که بسیار مواد منبعدی خط باشد خط یکمش امروز ما حل کرده نمیتونیم همین لحظه نمیتونیم حاضر برای که اون اگر کنیم اگر موضوع اساسی میماند کاری اساسی است کاری اساسی و مایده شده مشغول بشه و کار مایده اونچنانی که بسیار هم کردیم مایده کاری و از بزرگ ما شد